گفتیم که شیطان نظامیه که مانع اصلی رسیدن ما به خواسته هامونه و بسیار هوشمنده و داره مقابل ما عمل میکنه. بریم میخوایم سریع 2 تا راهکار مقابله با این نظام رو بررسی بکنیم. موجود شیطان نظام نجواگر ذهنه که همون صداهایی که میاد تو ذهن ما و مقابل ما وای میسه که هر خواسته ای که داریم رو میاد میگه هر چی که میخوایم، روابط خوب میخوایم، ثروت میخوایم، شادی باشه، خوشحالی باشه که تو ویدیو قبل صحبت کردیم، هر چیزی که میخوایم این نظام میاد مقابل ما میگه که چی؟ همچین چیزی؟ نه. حالا میخوایم سریع بررسی بکنیم 2 تا نکته رو که توی یه مثال چجوری ما با این مقابله بکنیم، چجوری نگذاریم این خواسته هامون رو این نظام بدزده و کاری نکنه که ما به این سمت نریم. مثال، و این نظام بسیار هوشمندم هست، بهتون گفته بودم. مثال اینطوری تو ذهنت میاد که من یه رابطه خوب میخوام، دوست دارم که رابطه خوب داشته باشم، دوست دارم که لذت ببرم از روابط خوبم، رابطه احساسی، هر چی. بیشتر رابطه احساسی مد نظرم، آدم خوب میخوام، پارتنر میخوام. اینجا شیطان که اکثر اوقات ما فکر میکنیم خودمونیم، صدای خودمونه. نکته، هیچ کدوم از ساختارهای وجودی ما از نظر بیولوژیکی و فیزیولوژیکی، این موضوعات علمیه دوستان، هیچ کدوم از این ساختارهای وجودی ما قابلیت تولید همچین صدایی رو ندارن. رابطه خوب بخوای، مگه آدم خوب هست این دنیا؟ این صدا همون نظام شیطانه، نجوای ذهن. حالا کامل این ویدیو تو یوتیوب آپلود شده که اصلا این نظام چیه و چه کاری داره میکنه، مانع اصلی رسیدن ما به خواسته هامونه، داره ما رو دور میکنه از خواسته هامون و بعد باهاش چیکار بکنیم، چه نوع مقابله‌ای باید با این داشته باشیم. رابطه خوب می‌خوایم، مگه آدم خوب هست تو این دنیا؟ حالا افراد اینجا 3 تا ریاکشن دارن. 99% افرادی که دارن این ویدیو رو میبینن این ریاکشن رو دارند. سر همین هستش که اکثرا ما به سمت خواسته هامون میل نمی‌کنیم، چون ریاکشنمون با شیطان و این نظام به این شکله. میایم میگیم چی؟ اولین افراد کسانی هستن که اصلا این رو میپذیرن. دوست من، امیدوارم چشمای نازنینت به خاطر خارج بودن من از کادر اذیت نشه. این ویدیو برای اینستاگرام ضبط شده بود، برای یوتیوب یه ویدیو دیگه گرفته بودم، ولی انقدر این ویدیو دلی برای من اومده بود دلم نیومد تغییرش بدم، بدون که خیلی برات ارزش قائلم و امیدوارم این رو به منظره بی احترامی برداشت نکنی و بیا بهت بگم که با این نظام باید چیکار بکنیم. آره بابا، رابطه مثلا افراد، مگه آدم خوب تو این دنیا هست؟ این که هیچی، این که برد شیطان تموم شد، با این کاری نداریم. افراد دوم معمولا ما میجنگیم با این صدا و فکر میکنیم خودمونیم. نه برو، من رابطه خوب میخوام، کی گفته همچین چیزی رو؟ در حال جنگیم و این رو داشته باشین دوستان، نظام شیطان نظام بسیار هوشمندیه، هیچ وقت جنگیدن باهاش برد ما نیست. ما همیشه در حال باختیم اگر باهاش در حالت جنگ باشیم، هیچ وقت ما نمیبریم. این هم که میشه برد شیطان. افراد سوم که این تازه اومده، یعنی گذشته این نبود و الان این حالت رو افراد دارن، دید مثبت نگر به تمام جهان. نه همه جهان آدم خوبی هن. کل جهان گل و بلبله، این جهان جهان فقط خوبی و این هاست، اینجوری هست ولی 2 قطب داره، فقط به این شکل نیست. این رو میان پاسخ میده به شیطان. نجوای ذهن هم میگه اروا عمت رک، چون با این نظام اصلا تو نمیتونی این شکلی بگی. میدونی چرا؟ چون میاد میگه این همه رابطه بد، بیا بهت ببرم تو خیابون. یا اکثر افرادی که دور و بر ما هستن روابط خوبی ندارن اتفاقا، و میگه اروا عمت. این دید مثبت، فقط مثبت نگر به جهان اینجوری میکنه. حالا ما باید چیکار بکنیم با این نظام هوشمند؟ 2 تا راهکار بهت میگم، اینها کارهاییه که بسیار باعث میشه که این نجوا کم بشه. اولین کاری که باید بکنی وقتی این صدا میاد، خودت رو باید از این موجود جدا بکنی. این صدا اومد و ما فکر کردیم این صداهایی که داره میاد سر ما ماییم. اولین کاری که میکنی این صدا رو بیار، کار سختیه، خیلی باید تمرین بشه این کار. این صدا رو بیار جلوی صورتت، تو ذهنت یک موجودی ترسناک هم تصورش نکن، یک موجود
گوگلی مگولی تصورش کن که یک نظری داره میده. بیار جلوی ساختار ذهنیت و بهش نگاه کن. فکر کن یک کسی داره بهت یک نظری میده. داره میگه که رابطه خوب، مگه آدم خوب هست تو این دنیا؟ تو ذهنت از خودت جدا این الان این صدا دیگه تو نیستی. نگاه میکنی و آخرش ازش سپاسگزاری کن از نظری که داد. مرسی عزیزم، مرسی از نظرت. اینو تست کن یه بار ببین چه اتفاقی میفته. و سعی هم نکن که این صدا بره. برو دیگه. این هم میشه همون جنگیدن. راحت باش و بذار نظرشو بده و تو نگاش کن. با این نجوا هر چی در مورد رابطه صحبت نمی‌کنم، هر چی، هر نظری که میده مرسی از نظرت و وایسا نگاش کن و اون در نهایت میره، دوباره برمیگرده. این یکی از راهکارهای مقابله با این نظامه. دومی راهکار که شبیه این راهکار مثبت نگره ولی جور دیگری که منطقی باشه. این نظام پاسخ منطقی میخواد. بعد با منطق و چون بسیار هوشمنده باید نمونه هایی رو در جهان و آدم هایی رو در جهان نشون بدی که اون چیزی که تو میخوای رو الان خوبش رو دارن. مثل چی؟ نمونه هایی از روابط خوب بهش نشون بدی. نه اینکه همه جهان خوبن، نه اینجوری گارده، جنگه. بعد بگی که بیا بهت نمونه خوب نشون بدم و به خودت نشون بده بسیار نمونه های مثبتی در این جهان هستش که روابط بسیار خوبی دارن، آدم های بسیار فوق‌العاده‌ای هم هستن. این دوتا راهکار. حالا تو راهکارت چیه؟ و اگر فکر میکنی که راهکار خوبی داری و تونستی به این نظام پاسخ بدی، برامون کامنت کن به بقیه خودت، بقیه آدم ها شیر کن که بتونن از نظرت استفاده بکنن. بهتریناشون رو بررسی میکنیم و کسی که بهترین ایده و نظر رو داشت و این مقابله رو انجام داده بودش دعوتش میکنیم به مجموعه، باهاش مصاحبه میگذاریم و بتونیم با هم دیگه یک تعاملی رو داشته باشیم. بهترین رو برات آرزو میکنم.